سلام و درود به همگی. الوعده وفا. طبق قولی که قبلا به شما داده بودم، میخوام تو این جلسه آموزشی خمیر خشک فوری رو به شما آموزش بدم. خیلی از دوستانمون، عزیزانمون، مخصوصا خانم‌های محترمی که تو خونه تشریف دارن، مشکل باز کردن خمیر خشک خونه رو داشتن. خمیر خشک آبدار باید شبو بره یخچال یخ بزنه و خانم‌های خونه دار ما وسیله‌ای برای نرم کردن این خمیر خشک نداشتن و ما تو جلسه قبلی چون از چرخ گوشت استفاده کردیم، خانم‌ها خیلی به من گفته بودن که ما از چرخ گوشت استفاده کنیم یا نه. خیلی هاشون اینو گفته بودن و در جواب من باید بگم خیر، چون چرخ گوشت خونگی خیلی ضعیفه و صفحه‌ای که ما روی چرخ گوشتمون میندازیم صفحه‌های مخصوصیه و چرخ گوشت‌های خونگی این صفحه‌ها رو نداره، فقط پنجره چرخه، پس به درد این کار ما نمیخوره. بنابراین تصمیم گرفتم این مشکل شما رو حل کنم. تصمیم گرفتم خمیر خشک فوری رو به شما آموزش بدم که خمیر رو همون لحظه به اندازه مقدار مصرفتون درست کنید، قالب بزنید، بپزید و لذتشو ببرید و نیازی به یخچال چرخگوش ندارید. هم آموزش خمیر خشک رو به شما آموزش میدم و هم طرز باز کردن این خمیر با وردن دستی که نیاز فقط به یه وردنه و آرد و میز و یه نخه که مشکل شما عزیزان تو خونه من حل کرده باشه. ایشالله این ویدیو مورد توجه همتون قرار بگیره. بریم که با هم شروع کنیم. تو این نوع خمیر خشک گرفتن اول روغنامون رو میریزیم با خاچکن. اگه خاطرتون باشه توی جلسه قبلی که خمیر خشک رو ما آزه کردیم، خمیر خشک فوری بود، خمیر خشک آبدار بود، معذرت میخوام، خمیر خشک آبدار بود، ولی این خمیر خشک فوریه. توی خمیر خشک آبدار خمیر رو باید میگرفتیم، تخم مرغ، شکر، شیر، اینا رو سوا میکس میکردیم، بعد میریختیم با موادمون مخلوط میکردیم. ولی تو خمیر خشک فوری دیگه نیازی به میکس کردن وسایل نیست. برتری که خمیر خشک فوری داره اینه که خمیرتون که حاضر شد همون لحظه میتونین ازش استفاده بکنید. ولی خمیر خشک نمدار خیس باید یه شب بره یخچال استراحت کنه. معمولا تو تابستون که هوا گرمه میچسبه به میز، قالب زدن سخت میشه. خمیر خشک فوری قشنگ جواب میده. پس به خاطر همون امروز میخوام خمیر خشک فوری رو به شما آموزش بدم و اون دسته عزیزانی هم که مشکل باز کردن خمیر تو خونه رو دارن دیگه نیاز به چرخ گوشت و یخچال این چیزا نداشته باشه، به اندازه مصرف بگیرن خمیر رو باز کنن استفاده کنن همون لحظه. ابتدا روغنامون رو میریزیم، بعد خاچکندمون رو بهش اضافه میکنیم. در خمیر خشک نمدار، خمیر خشک خیس از شکر استفاده میکردیم، ولی برعکس تو این خمیر خشک از خاچکند استفاده میکنیم. خمیر خشک رو با خاچکند میزنه، 2-3 بار تهش رو در میاریم تا قشنگ صاف بشه. حتی الامکان همیشه سعی کنین
حالا به غیر از فصل سرما، فصلهای گرم، همیشه یه شب قبل آردتون رو بذارین توی یخچال خنک شه. چون برعکس اگه روغن رو بذارین داخل یخچال، روغن یخ میزنه و موقعی که میخوایم مخلوطش کنین روغنتون صاف نمیشه، سیخ سیخ و گوله گوله میشه. به خاطر همون هیچ موقع روغن رو داخل یخچال نذارین، آرد بذارین داخل یخچال که خنک بشه و موقعی که بهش اضافه میکنین قشنگ روغن رو جمع میکنه و سر حالش میکنه. ما توی خمیر خشکامون معمولا از بستنی استفاده میکنیم، ولی نیاز و مبرم ضروری هم نیست شما از بستنی استفاده کنید. به ازای هر 3 کیلو آرد شما میتونید 200 گرم شیرم بهش بزنید به جای بستنی، یا بستنی دارین از بستنی هم استفاده کنید. یعنی که چیز ضروری نیست. ما به خاطر اینکه وقت ویدیو زیاد گرفته نشه همه وسایلمون از قبل حاضر کردیم که شماها قشنگ دقت کنین و وقتتون گرفته نشه. همون اولش پکنش هم بهش اضافه میکنیم. وانیلش هم اضافه میکنیم. اجازه میدیم دستگاه یه مقدار بزنه، صاف بکنه تا بقیه وسایل بهش اضافه کنیم. تهش رو در میاریم که قشنگ خمیرمون صاف بشه. شیر خشکش هم بهش اضافه میکنیم. این خمیر خشک نسبت به خمیر خشک قبلی نیاز به زدن دستگاه زیاد نداره. همون که گوله های روغن رو باز بکنه، صافش کنه کافیه. بقیه وسایل رو بهش اضافه کنیم. چون تو این نوع خمیر خشک گرفتن کل آرد یه جا میریزیم و این باعث میشه با فشار هر چی داشته باشه له بکنه. 100% تو این نوع خمیر خشک گرفتن حتما باید از بیکینگ پودر استفاده کنیم، چون پوکی که این خمیر خشک داره از بیکینگ پودر به دست میاره. خب میاریم بقیه وسایلش هم بهش اضافه کنیم. بستنیشو بهش اضافه میکنیم. تخم مرغ و زعفرونش هم بهش اضافه میکنیم. تا همین حالت تهشو در میاریم که با هم مخلوط بشه. راحت تر از اون یکی خمیر خشکه، ولی توی تابستون توی زمستون اون یکی خمیر خشک بهتره.
مقداری که تخم مرغش باش مخلوط شد دستگاهمون رو خاموش میکنیم. کل آرد رو یک جا میریزیم. بعد دستگاهمون رو روشن میکنیم. مسئله مهمی که اینجا هست، الان وقتی که آرد با روغن و با بقیه مواد داره میزنه، در حدی باید بزنه که به خوردش بره. یعنی وقتی آردش تموم شد خاموشش میکنیم. دیگه نیازی به اضافه زدن دستگاه نیست. نباید زیاد بزنه، خمیر رو تصمیم میکنه. تو این نوع حالت خمیر گرفتن، خمیر سریع تصمیم میشه. به خاطر همون تا آردش خورد دستگاه رو خاموش میکنیم. تقریبا آردشو داره میخوره. ببینید خمیر سفته. پس بدونین که بذاریمش توی یخچال، چه توسط چرخپوش چه توسط بردن دستی یا برقی، این خمیر راحت باز میشه و شما هر شکل و شمایلی که دوست داشته باشین میتونین درش بیارین. و اون دسته عزیزانی هم که تو خونه مشکل باز کردن خمیر رو دارن، من برای نمونه یه مقداری از همین خمیر رو میز با بردن دستی برای شما باز میکنم که شما دیگه مشکل باز کردن خمیر تو خونه رو نداشته باشید. این خمیر به هیچ عنوان نیاز به یخچال نداره، مگر به مقدار زیاد مثل ما بگیرین خمیر رو و دستگاه های بزرگی داشته باشین که اون موقع بله باید، چون تخم مرغ داره فاسد میشه تخم مرغ، به خاطر همون باید شب رو تو یخچال بدونیم. والله اگه مصرف روزانه باشه نیاز به یخچال نداره. ببینید خمیرمون صاف شد. ما دستگاهمون رو خاموش میکنیم تا خمیر رو بچه‌ها خالی کنن. ولی من یه مقدار برمیدارم از این خمیر که شما باز کردنش رو آموزش بدم. مقداری از خمیر رو برمیداریم، کف میز آرد میپاشیم، این خمیر رو چونه میکنیم. عزیزانی که تو خونه مشکل باز کردن دارن قشنگ دقت کنن، یاد بگیرن. در حینی که خمیر رو با بردنه دارین شما باز میکنین، 100% خمیرتون به میز میچسبه. شما وقتی که خمیرتون کلفته، هنوز ضخامتش بیشتره، میتونین فعلا با دست اینو آرد مالیش کنین تا نصفه قلش میدین، یه ذره آرد میپاشین زیرش، دوباره این برا دوباره بازش میکنین. وقتی که خمیرتون اینجوری نازک میشه،
شما دیگه نمیتونید اینو جمعش کنید زیرش آرد بپاشین که از این هم که هست نازکترش کنید. پس به خاطر همین از یه تیکه نخ استفاده میکنید. نخو میندازین زیر خمیر میکشین تا اون آردایی که همون بغلا هست میکشه میبره زیر خمیر. بعد دوباره شما میتونید بازم بهش وردنه بزنید. خب تقریبا میشه گفت ضخامت خمیرمون ردیفه. حالا یه مقدار دیگه هم نازکش کنم که شماها باز ببینید. کلفته خمیرمون الان تقریبا میشه گفت حله. الان شما هر نوع قالبی که خودتون دوست داشته باشین میتونید با اون قالب بزنید. احیانا موقع قالب زدن دیدین خمیرتون باز یه نمه کلفتی داره، مثل الان من که میبینم خمیر باز یه هوا کلفته، یه وردنه دیگه بهش میزنیم تا به اون نازکی مد نظرمون برسه. الان خوبه. هر قالبی که خودتون مد نظرتون هست میتونین انتخاب کنید بزنید. اگه دیدین به میز با چسبندگی داره با یه نخ دوباره میتونین مشکلتون رو حل کنید. اگه این ویدیو قابل توجهتون بود، براتون مفید بود، حتما لایک کنید تا بقیه هم از دیدن اون لذت ببرن و اونایی که تازه به جمع ما پیوستن دکمه سابسکرایب رو بزنن که تا از بقیه آموزشامون لذت ببرن. تا برنامه دیگر، بدرود.